سلام بچه‌ها، چطورین؟ خیلی خوشحالم که شما رو تو این ویدیو میبینم. تو این ویدیو قراره راجع به ارز ترون صحبت کنیم و ربات ترونیکس که توی بستر تلگرام معرفی شده و شما خیلی راحت میتونید ارز استخراج کنید، اونم ارز ترون. ترون خودش یک شبکه هستش که ارزهای مختلفی داره و یکی از ارزهای اصلیش خود ارز ترونه که مبلغ هولوش 6000 تومان 7000 تومان توی بازار داره مبادله میشه. خیلی خوبه که بدونید که شما با استفاده از این ربات در روز میتونید کلی ترون استخراج کنید. اما این ربات مثل ربات‌های بازی نیست، مثل همستر نیست، مثل نات کوین نیستش که شما بیاین کلیک کنید و با فعالیتاتون سکه جمع کنید، پروفیتتون رو ببرید بالا. نه، این ربات سرمایه‌گذاریه. یعنی چی؟ یعنی شما بر اساس مایند کردن پول در میارید. به این شکله که شما هر چقدر درجه مایند کردن خودتون رو بالا ببرید، بهتون میگه که مثلا شما امروز مثلا 10 ترون گرفتین، 10 تا 6000 تومان میشه 60000 تومان، 100 ترون گرفتین میشه 600000 تومان و همون روز هم قابل برداشته. یعنی یه سری مثلا تعداد حداقل گذاشته که شما حداقل به این تعداد سکه برسید میتونید برداشت کنید. دو تا ارز رو ساپورت میکنه. ارز اولی ارز شیباه، ارز دومی ارز ترونه. بیشتر فوکوسش هم روی خود ارز ترون هست. شیبا رو یه چیز آورده باشه و بیشتر مایند کردن روی ترون انجام میشه. خب چطور بتونیم به این ربات دسترسی داشته باشیم؟ بچه‌ها قبل از اینکه وارد آموزش بشیم، این اولین ویدیوی کانال استاد دیجیتال. خوشحال میشم که حتما کانال رو دنبال کنید، لایک کنید و اگر دوست داشتین این ویدیو رو، نظر خودتون رو توی کامنت ها بگین. خب اول از همه ما وارد تلگرام میشیم. من یه چیزی رو فقط بهتون بگم، شما برای ورود به ربات ترونیکس توی این کپشن لینکش رو گذاشتم که از طریق این لینک میتونید وارد بشین. کافیه که کپشن رو ببینید، لینک ربات ترونیکس هستش. خب ما وارد تلگرام خودمون میشیم. تو قسمت سرچ من میام وارد ترونیکس اپ میشم. وقتی که از طریق لینک ثبت نام کنید وارد این صفحه میشین. اینجا کافیه که روی استارت اپ بزنید. قبل از اینکه روی استارت اپ بزنید یه سری بخشای دیگه هم داره که این ربات اومده چت روم های مختلفی رو درست کرده. من قبل از اینکه وارد ربات بشم وقتی روی چت بزنم اینجا میبینم که به زبان های مختلف که حتی زبان فارسی رو هم ساپورت میکنه یه چتی هست. من مثلا اگر روی چت فارسی بزنم میبینیم افرادی هستن که هولوش 91000 نفر که فارسی زبان هستن توی این گروه هستن. وقتی شما جوین بشی به راحتی میتونی پیام بدی. امکان داره گاهی اوقات نتونی جوین بشی به خاطر اینکه درخواست‌ها برای این گروه زیاده، ولی چند بار تلاش کنید این اتفاق میفته. خب اینجا میبینید که خیلی‌ها هستن دارن صحبت میکنن، نظر میدن با هم دیگه. مثلا یکی میاد میگه که اینقدر من سکه دریافت کردم، این لیستیه. بعد یکی مثلا داره میپرسه کی واریز میشه. یعنی یه چیزی هستش که افراد مختلفی تو این حوزه هستن که توی این ربات دارن فعالیت میکنن و تو این چت روم ها با هم دیگه است. یعنی شما میتونید تو این چت روم ها یه سری سوالاتی که تو ذهنت ایجاد شده رو ببینید. اما میخوایم بریم وارد ربات بشیم. من روی استارت اپ میزنم. بچه‌ها اگر دقت کنید زمانی که شما وارد ربات میشی یه گزینه میبینیم. گزینه اول صفحه اصلی شما هستش که تو قسمت بالاش یه قسمتی نوشته ترون، یه قسمت پایینش نوشته شیبا. یعنی اینجا نوشته ترون، نوشته شیبا. این دوتا میزان موجودی شما تو این ارز هستش. یعنی شما هر چقدر ارز داشته باشی میتونی تو این ربات داشته باشی و کنار این ارزها یه گزینه به اسم سند هست. ببینید من اینجا اگر روی سند بزنم تو قسمت بالا دو تا گزینه به من میده. میگه آدرس ولتت رو وارد کن. قسمت دوم اینه که مقداری که میخوای رو برداشت کن. بالا چی نوشته؟ بالا نوشته شما حداقل برای برداشت باید 20 تا TRX یعنی 20 تا ترون داشته باشی که بتونی برداشت کنی. به خاطر اینکه نمیتونه به خاطر 4 تا 5 تا ترون بیاد این کار انجام بده که شما اینجا باید 20 تا داشته باشی. تو قسمت پایین هم میگه مقدارت رو وارد کن. خب من اگر 20 تا داشته باشم اینجا 20 تا رو وارد میکنم. تو این قسمت دوم تو قسمت اولم آدرس کیف پولم رو وارد میکنم که حالا جلوتر آموزش‌های لازم رو بهتون میدم. دوباره هم وارد ربات میشم، خارج شدم. تو قسمت پایینش ما یه گزینه‌ای داریم که شبیه فن سی پی یو کامپیوتره. اینجا داره میچرخه. یعنی چی؟ میگه که من دارم برات ماین میکنم، یعنی دارم برات ارز استخراج میکنم. ماینرها رو میبینی، ماینرهای بیت کوین و چیزهای دیگه، شما دستگاه میگیری براتون ارز استخراج کنه. این ربات اومده شبیه سازی کرده از اونها. میاد میگه اینجا من دارم برات ارز استخراج میکنم. کلیت این سیستم به چه شکله؟ پایین میزان ارزی که داره برات استخراج میکنه رو مشخص میکنه. سوال اینجا ایجاد میشه، آیا من
تو این ربات حتما باید باشم که برام ارز استخراج کنه؟ نه، شما اصلا تو این ربات هم نباشی برات ارز رو استخراج میکنه. تو قسمت پایینتر یک گزینه نوشته، اینجا دقت کنید، نوشته 1.0 GH، یعنی سرعت مایند کردن تو روی 1 گیگاهرتز. این حالا معنیش میشه 1 گیگاهرتز که نمیخوام تخصصیش کنم، یعنی شما داره با این صورت انگار مثلا یه ماینری داری با 1 گیگاهرتز داره برات ترون ماین میکنه. خب حالا من چطوری اینو بیشتر کنم، چطوری بتونم کمتر کنم؟ حالا جلوتر بهتون میگم. تو این قسمت پایین ما دو تا گزینه داریم. گزینه اول که این قسمت هستش، اگر ما روی این گزینه بزنیم چه اتفاقی میفته؟ هر چقدر ارز اینجا بالا رو میبینی برای من ارز استخراج شد، هر چقدر اینجا ارز استخراج شده از این قسمت میتونم برداشت کنم. من اگر روی این بزنم میاد میگه که شما میخوای موجودیات رو برداشت کنی و یه اخطار به من داده، میاد میگه حد اکثر باید 1 TRX داشته باشی. اینجا دقیقاً داره به من میگه که باید 1 TRX داشته باشی که بتونی برداشت کنی. من الان چقدر برای من مایند کرده؟ 2.2 مایند کرده. من اگر روی این بزنم، روی این گزینه کلیک کنم، الان میبینید که ماین من شد 0، موجودی بالای من شد 4.51 TRX. یعنی این قسمت اگر شما ببینید شده 4.51. به همین راحتی. من الان این اکانت 0 رو آوردم که توش اومدم، هم بدون هیچ فعالیت خاصی الان مثلا 4 ترون رو نیم گرفتم. حالا گزینه پایین نوشته بوست، یعنی ارتقا. شما اگر روی این گزینه شما کلیک کنی چه اتفاقی میفته؟ اینجا میاد میگه که شما میخوای گیگاهرتز تو چقدر ارتقا بدی. بچه‌ها ببین این ربات بر اساس سرمایه گذاریه. یعنی چی؟ توی گام اول جدا از اون ترفندهایی که جلوتر بهتون میگم، شما باید اینو بدونی که وقتی که هر چقدر که این ربات رو بوتسش رو بالاتر ببری، ارتقا بدی، 1 گیگاهرتز رو کنی 10 گیگاهرتز، اگر الان داره مثلا با این سرعت بهت ماین میکنه، ترون میده، 10 برابر میشه. یعنی شما 10 برابر میتونی بیشتر برداشت کنی. خب اگر رو این بزنم اینو 100 میگه 100 TRX به من بده، یا از ارزهایی که استخراج کردی به من بده. شما میتونی ثبت کنی مثلا ارزات استخراج شد اونقدر رو بگیری که میتونی این کار رو انجام بدی، یا میاد میگه که همین الان 100 ترون به من بده. وقتی رو این بزنم اینجا یه آدرس به من میده، یه آدرس کیف پول به من میده که میاد میگه 100 ترونت رو وارد کن که من بتونم 1 گیگاهرتز تو کنم 10 گیگاهرتز، یعنی سرعت ماین کردن تو 10 برابر کنم. خب من اگر اینجا بیام این آدرس رو که الان به من داده با کیف پول ارز دیجیتالم انتقال بدم، سرعت ماین کردن من 10 برابر میشه. یعنی اگر من در طول روز مثلا داشتم 2 تا ترون میگرفتم، الان 20 تا ترون میده. 1 ترون میگرفتم 10 تا ترون میده. حالا چطوری باید بفهمیم در روز چقدر به ما ترون میده که الان بهتون میگم. خب پس من اگر بیام دوباره وارد اپ بشیم، اگر بیام میزان گیگاهرتز خودم رو افزایش بدم، میتونم اکانت خودم رو رشد بدم و درآمدم رو بیشتر کنم. خب تو این قسمت ما در آخر این ویدیو من این رو قدرت گیگاهرتزش رو 10 برابر میکنم، با این گوشیم پرداخت رو انجام میدم. شما مراحل پرداخت رو ببینید، مراحل برداشت رو هم بهتون میگم به چه شکله. خب ما فرض رو بر این بذاریم که این ولت ماه و ما میخوایم الان مثلا برداشت رو انجام بدیم. برداشت به چه شکله؟ تازه بهتون توضیح دادم. اگر اینجا ارزاتون به 20 تا برسه، ترونتون به 20 تا برسه، اینجا شما می آدرس کیف پولت رو وارد میکنی. آدرس کیف پولت رو چطوری بسازی و موارد دیگه یه آموزشی داریم به اسم سوپر کوین تلگرام که 4 ساعت آموزشه که تو این کپشن هم گذاشتم که شما چطور کیف پول بسازی، چطور بتونی از کیف پول‌های مختلف و صرافه مختلف خرید انجام بدی، چطوری بتونی ارزهاتو تبدیل کنی، مثلا تتر داری تبدیلش کنی به تومن، تون کوین داری تبدیلش کنی به ریال، چطوری بتونی درآمد نقدی خودت، درآمد ارزی خودت رو از این کیف پولا انتقال بدی به کیف پولای دیگه. همه اینها توی دوره سوپر کوین بهتون یاد داده شده از 0 تا 100 که لینکش داخل کپشن هست، میتونید ببینید. خب حالا ولی در انتهای این ویدیو کسایی که آشنایی اولیه دارن من انتقال رو انجام میدم. بعد از اینکه شما وارد اپ بشی، این قسمت هوم بود که ما این صفحه رو میبینیم، چیز دیگه ای هم نداره، واقعا یه چیز ساده است. تو قسمت ولت میزان واریزی ها، برداشتی هات رو نشون میده. بچه‌ها الان مثلا اینجا رو ببینید، من 250 تا شیبا گرفتم، اینا مثلا میرم تو صفحه دوم همینطور داره 250 تا شیبا به من میده. این به خاطر چیه؟ به خاطر کسایی که دعوت کردم
از لینک من اومدن ثبت نام کردن، به من شیبا هدیه میده. از کجا بفهمیم شیبا رو داره به ما هدیه میده؟ تو قسمت فرندز بریم، اینجا میبینیم که لیست تمام اکانت هایی که اومدن از سمت من ثبت نام کردن اینجا میاره و هر کسی که ثبت نام میکنه موجودی کیف پولش رو به من نشون میده، به همراه اینکه من از ثبت نامی‌ها 250 تا 250 تا دریافت میکنم. شیبا ارز با ارزشی نیست، یعنی قیمت خیلی بالایی نداره، یعنی ارز واقعا با تعداد خیلی بالایی یوزر داره ولی قیمتش به شدت پایینه. ولی خب شما هر کسی رو دعوت بدی شیبا دریافت میکنی که بعد از اینکه شیبا دریافت کردی وارد قسمت هوم بشی. اینجا اگر روی شیبا کلیک کنی میتونی آدرس کیف پول خودت رو وارد کنی. بچه‌ها دقت کنید اینجا نوشته یور شیبا BEP20. یعنی چی؟ یعنی شما باید بر روی شبکه BEP20 کارتون رو انجام میده. اگر این آموزش ها رو بلد نیستین حتما تو کامنت ها بگین، یا میتونید آموزش سوپر کوین رو ببینید که لینکش روی کپشن هستش و اینجا مقدارشه. بچه‌ها چیزی رو دقت کنید، ما وقتی که وارد قسمت ولت میشیم اینجا پس لیست برداشتی های ما رو کامل نشون میده. یعنی من اگر واریزی انجام بدم، برداشتی انجام بدم، تو این قسمت کامل برای من مشخصه که به چه شکله. گزینه بعدی مربوط میشه به این قسمت که اینجا بچه‌ها شما در همون لحظه که وارد ربات شدید، وارد قسمت 4 میشین، اینجا حتما میتونید با فعالیت هایی که بهتون گفت کلی شیبا بگیرید. یعنی گزینه اول فقط اومد به من گفتش که عضو شدی، روی این گزینه زدم 20000 تا شیبا به من داد. مثلا گزینه دوم میاد میگه تو این چنل جوین شین، بهتون 10000 تا میده. امکان داره این چنل مثلا شما نتونی عضو بشی به خاطر اینکه همون ترافیک بالاست. تو یه سری مثلا گروه ها یا همین چت های فارسی که اول ویدیو گفتم، وارد چت های فارسی بشی بهتون یه لینک میدن که اون لینک گروپه، یعنی چند تا گروه کنار همه. شما اگر روی اون لینک ها بزنید میتونید وارد اون کانال ها بشین. الان مثلا نوشته اینوایت فرند، من روش بزنم 10000 تا شیبا به من جدید داد که من اگر رفرش کنم میتونم شیباهای خودم رو ببینم. خب الان شیباهای من اضافه شد. در کل ما برای اینکه بتونیم از این ربات درآمدزایی کنیم با چی کار کنیم؟ بریم سراغ بحث اجرایی کار. ببینید ما وقتی وارد صفحه هوم بشیم اینجا گزینه وجود داره بوست. من روی بوست میزنم، اینجا میاد میگه چقدر میخوای گیگاهرتز افزایش پیدا کنه. من میگم آقا همین 10 گیگاهرتز رو میخوام افزایش بدم به صورت کلی. خب من اینجا روی اد میزنم، به من یه کیف پولی میده. دقت میکنم که چه ارزی رو از من میخواد. میاد میگه 100 تا باید TRX بدی. 100 تا TRX مثلا میشه 600000 تومان. خب چه سودی رو به من میده؟ بچه قسمت بالا رو ببینید، میاد میگه اگر شما قدرت مایند کردن تو رو 10 گیگاهرتز ببری، این قسمت رو میبینی، تا 30 روز این 10 گیگاهرتز برات فعاله. شما چقدر پرداخت کردی؟ شما مثلا 100 TRX به من پرداخت کردی، من بهت 100، اینجا رو میبینید دارم کلیک میکنم، 134 ممیز 78 TRX میدم. خب یعنی شما هر چقدر که جدا از این که حالا میتونید روزانه خودش داره بهت ترون میده، مثلا 5 تا 6 تا ترونی که من گرفتم. و یه چیز جالب بهتون بگم، اینجا که زده دیلی پروفیت، یعنی روزانه به شما 4.49 بر اساس 10 گیگاهرتزی که اضافه میکنید بهتون میدم. این نیست، خیلی بیشتر میده. یعنی طبق تجربه‌ای که من دارم شما در روز بیشتر از این عدد دریافت میکنی و کلا امکان داره 50% مثلا شما 600000 تومان میذاری یک خورده‌ای بگیری. این اتفاق واسه خیلی افتاده و حتی من مایند کردن پروفیت 800000 تومانی توی پیج اینستاگرامم گذاشتم که چه میزان رشدی رو داد. ولی خب تایمش تموم شد، ولی من برداشت‌های خودم رو داشتم. یه فردی با مثلا 800,000 تا 800,000 تا میگم 800 تا گیگاهرتز تونسته بالای $800 درآمد داشته باشه. چقدر پرداخت کرده؟ مثلا شما 4 میلیون پرداخت کرده. ولی اینجا سوال ایجاد میشه، آقا ما مثلا این پولو بذاریم کلاهبرداری باشه یا چیز دیگه باشه چیه؟ ببینید بچه این سیستم های کسب درآمدن، دارن در ما به 30% سود میدن، ولی شبکه‌ای مثل ترون پشت این قضیه هستن و دارن ساپورتشون میکنن. مهمترین چیز برای اینها جذبه هست، یعنی بتونن افراد رو وارد شبکه خودشون کنن. اما هیچ چیزی قابل پیش بینی نیست. یعنی من محمد رضا عباسی اگر میخوام سرمایه گذاری کنم با همون 500 600 تومان سرمایه گذاری میکنم. نه این برای پدر منه، نه برای داداش منه، اصلا معلوم نیست شرکتش کجاست، خارج از
ایرانه، نمیدونیم کجا دارن فعالیت میکنن، نه پولی واسه تبلیغات گرفتم که اینو تبلیغ کنم، ولی سیستمی هستش که شما در ماه 30-40% سود میکنی جدا از چیزی که خودش داره بهت میده. شما اگر بیای افرادی رو دعوت کنی یا کارهای دیگه انجام بدی، خب به مراتب درآمدت بیشتر میشه. ولی چیزی که من میخوام بهت بگم، من این کار رو انجام دادم و مسلماً کسایی که دارن وارد این سیستم میشن، هر چه زودتر وارد این سیستم شدن جوابشون رو گرفتن. اما این ریسک هم وجود داره. من که دارم الان پول رو پرداخت میکنم، شاید مثلا 30 روز دیگه مثل سیستم های پانزی که میان گوشی با قیمت کم میدن یا کارهای دیگه انجام میدن، اینو جمع کنن. من این ریسک رو میپذیرم این کار رو انجام بدم. شما ببین آیا این ریسک رو میپذیری یا نه. بیا وارد این ربات شو، یکم توش فعالیت کن، ببین که به چه شکل برات و چه کاربردی برات داره. من این کار رو انجام میدم و الان با هم دیگه بریم این کار رو انجام بدیم. خب من الان میخوام از این حسابم توی کیف پولم مثلا هولوش 40 تا 50 تا که از همین سیستم در آوردم دارم، میخوام به این اکانت جدیدم که صفر هست اضافه کنم. خب اینجا میاد میگه این مبلغ رو شما باید واریز کنی. من میام چیکار میکنم؟ وارد نرم افزار این گوشیم میشم. بذارید من رکوردرش رو روشن کنم. رکوردرش روشنه. من این رکوردر رو روشن میکنم. از الان با این گوشی جلو میریم. خب بچه‌ها من باید کیف پولی که اینجا هست رو از این انتقال بدم به این. میام چیکار میکنم؟ وارد مثلا تراس والت میشم. یکی از کیف پولامه که کسایی که کار کردن با اینها رو بلد نیستن میتونن آموزش سوپر کوین رو ببینن. خب اینجا من TRX دارم. TRX چیه؟ همون ارزی هستش که مربوط میشه به خود ترون. اسمش ترونه ولی TRX توی ارزهای دیجیتال خونده میشه. خب اینجا میاد میگه TRX شما، کوین ترون شما $33، 274 تا داریم. از این 274 تا میخوام 100 تاش رو وارد این ربات کنم. روی سند میزنم. اینجا تو این قسمت میگه اگر آدرس رو داری پیست کن یا دستی وارد کن. کنارش هم یه علامت اسکن داره. من رو علامت اسکن میزنم. اینجا این ولتی که اینجا به من داد رو اسکن میکنم. یه برگردیم، گوشی هنگ کرد. دوباره روی سند میزنم. اینجا پیستش میکنم. این آدرس رو اسکن کرد. خب الان ما تونستیم آدرس رو تو این قسمت اسکن کنیم. اینجا میاد میگه مقدارش چقدر باشه. من میزنم 100 تا، میشه $12 و خورده ای. من روی نکس میزنم، منتظر میمونم که مراحل پرداخت رو انجام بده. بچه اینجا وقتی شما روی نکس میزنی یه قسمتی داره که نوشته نتورک فری. یعنی چی؟ یعنی میزان هزینه شبکه. شما داری کارت به کارت انجام میدی مبلغی رو واسه پرداخت کنی. اینجا هزینه شبکه رو ازتون میخواد که مثلا زده 1.1 TRX چیز دلوش 7000 تومان 6000 تومان اینها میشه. به دلار حساب کنی میشه مثلا 1 سنت. رو کانفرم میزنم. اثر انگشت از من میخواد. اثر انگشتمو وارد میکنم و الان پرداخت ما با موفقیت انجام شد. تو این قسمت زده منتظر، یعنی هنوز در حال ارساله. زمانی که ارسال بشه ساکسس میده، یعنی این به این ارز ما ارسال شده. ما اینجا منتظر میمونیم که این انتقال انجام بشه به این شبکه و بتونیم به صورت کامل میزان مایند کردن خودمون رو 10 برابر کنیم که ورودیمون 10 برابر بشه. خب در کلام آخر ما با این سیستم تونستیم این کار ماین رو انجام میدیم. من منتظر میمونم که انتقال که انجام شد بریم با هم دیگه ماینر خودمون رو ارتقا بدیم و موارد نهایی رو بهتون بگم. خب بچه‌ها ما نزدیک به 1 ربع میشه که پرداخت رو انجام دادیم. 20 دقیقه ویدیو کات خورد و الان میبینم هنوز این داره میچرخه. بچه‌ها اگر حد اکثر 1 ربع 20 دقیقه رو منتظر بمونید، حتی این صفحه داره میچرخه. اگر گزینه پرداخت نیومد شما یه بار این صفحه رو میبندی و زمانی که صفحه رو بستی دوباره وارد تلگرامت میشی، روی ترونیکس میزنی، روی استارت اپ میزنی. الان باید سرعت گیگاهرتز ما بشه 11 که الان میبینی سرعت گیگاهرتز ما شد 11. بچه‌ها شما این 10 گیگاهرتز رو برای 1 ماه خریدی، یعنی شما هر روز الان قدرت مایند کردنت 10 برابر شده نسبت به دیگر روزایی که داشتی فعالیت انجام میدادی و الان من با این کار میزان مایند کردن خودم رو 10 برابر کردم و الان خیلی سریع میبینم که الان نزدیک به 1 ترون تو همین چند دقیقه که گذشته برای من مایند کرده، رسیده به 7 تام. یک کم دیگه بگذره چند ساعت دیگه همینطور تترهای مختلفی رو به ما میده و شما باز اینجا میتونید ارتقا بدید. یعنی مثلا 100 تا دیگه هم میتونی ارتقا بدی، سرعت گیگاهرتز تو 10 تا دیگه افزایش بدی. خب چه نتیجه‌ای میگیریم؟ نتیجه‌ای که میگیریم اینه که ما سرمایه‌ای که داریم
هر چقدر توی این ربات بیاریم در طول ماه 35% به ما افزایش میکنه. یعنی شما مثلا پولاتون رو توی بانک میذارید، جای دیگه میذارید، به چه شکله؟ به این شکله که شما مثلا 100 میلیون میذارید در سال، یعنی در 12 ماه به شما 23% سود میده. این در ماه داره 35% سود میده. آیا عباسی کلاهبرداری باشه چی، فلان باشه چی، مسئله‌ای که وجود داره اینه که داره میده و من اگر دارم این ویدیو رو میگیرم هیچ تضمینی این بابت قضیه نمیدم، ولی میدونم آقا نسبت به تعداد کاربری که داره، الان تعداد کاربرش داره به نزدیک به 10 میلیون میشه. این حجم از یوزرها روی شبکه ترون، کسی که داره ارز ترون رو که یکی از شبکه‌های بزرگ ارزهای دیجیتال هست رو داره ساپورت میکنه و داره تبلیغش رو انجام میده، 100% پشتش برای این همه یوزر که داره همین شروع کار، شما بدونید که پولی پرداخت کنی داره بهتون ترون میده، خیلی یک فرد بزرگی پشتش هستش. اما اینکه کلاهبرداری بشه نشه یا چیزهای دیگه، من هیچ تضمینی نمیدم. من این ریسک رو انجام میدم، میگم آقا برای 1 ماه هم شده، میذارم ببینم سرمایه‌ام چقدر میشه، هر چقدر از اون ربات در آوردم پول خودم رو برمیدارم سرمایه گذاری میکنم روش. شما اینجا شیبا هم داری که میتونی رفیقات رو اد کنی از قسمت فرند، این قسمت بالا بهت لینک میده که میتونی لینک رو دعوت رو برای رفیقات بفرستی. مثل همستر نیست که همه جزو شده باشن، به راحتی میتونی از هر کدوم 250 تا 250 تا اگر تو قسمت ولت بری میبینی که همینطوری الان مثلا چند دقیقه پیش چند نفر اومدن همینطوری 250 تا 250 تا به من داده میشه و خیلی راحت میتونی برداشت های خودت رو از این قسمت لیست های پایین ببینی. این بود از آموزش ترونیکس 0 تا 100 ترونیکس. شما با دعوت کردن میتونی شیبا دریافت کنی، با مایند کردن تصمیم با خودته که شما اگر به فرض مثلا 100 میلیون سرمایه بذاری تو 1 ماه به 35 میلیون سود میده، 10 میلیون بذاری 3500 سود میده، ولی از این 3500 بیشتر سود میده. طبق چیزی که من تست کردم سرعت مایند کردنش از اون چیزی که میزنه بیشتره. یعنی اگر مثلا زده شما تو قسمت ولت بری اینجا روی تو قسمت هوم بری روی بوست بزنی، اینجا میگه مثلا اگر شما سرعت گیگاهرتز رو با 100 ترون روی 10 گیگاهرتز ببری، میزان کل توتال پروفیتی که من بهت میدم 134 تاست، یعنی 35% بهت سود میدم در عرض 30 روز. اون بالام نوشته این ماینر فقط برای 30 روز برات فعاله و شما حتی اگر تو این ربات هم نری هر چقدر سرمایه گذاری کنی این پوله هست و به همین شکل فعالیتت رو میتونی انجام بدی و از این درآمد داشته باشی. این ربات نسبت به تعداد کاربرهایی که داره به نظرم اوکیه. خیلی ها، خود من و کسای دیگه‌ای که از قبل شما شروع به این کار کردیم، ماین های خودمون رو بالا بردیم، تونستیم درآمد خوبی ازش داشته باشیم و الان کسی که ماینر خودش رو ببره روی مثلا 800، الان برای من هست 10، مثلا ببره روی 800 خیلی درآمدش افزایش پیدا میکنه و در روز میتونه کلی ترون دریافت کنه. روزی چند میلیون میتونه به پول ما ترون دریافت کنه و درآمد خیلی بالایی داشته باشه. این تصمیم با شماست. مثل همستر و نات کوین و چیزای دیگه نیستش که بگیم که لیست میشن معلوم نیست چه تعدادی بدن، همه چی شفافه، ولی اینکه یهو مثل سیستم های پانزی جمع کنن برن، اینو من نمیدونم و تصمیم با شما هستش. اینو دارم چند بار تاکید میکنم که شما با فکر خودتون وارد قسمت چت روم هاش بشین، برید افرادی که دارن درون این ربات فعالیت میکنن رو ببینید و تصمیم بگیرید که آیا نسبت به درآمدی که اونا دارن این کار رو شما انجام میدید یا نه. خیلی خوشحالم اولین ویدیوی چنل استاد دیجیتال رو گرفتیم. از این به بعد فعالیت ما تو این چنل خیلی بیشتر میشه، ویدیوهای خیلی بیشتری براتون میذارم که لذت ببرید. خیلی دوستتون دارم. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.